امروز روز سخنرانیه. داریم میریم الان از طرف کالج برای یه سری دانش آموزای دبیرستانی سخنرانی کنیم، راجع به ایران صحبت کنیم. پاورپوینت درست کردیم جداگونه هر دوتامون. در کل راجع به ایران و غذا و فرهنگ و این چیزا دیروزم بهتون گفتم، ولی خب خیلی استرس داریم از بابتش. میری کنار؟ سب کن اینو بزنم رفتم. من بودم به گردنم اینا میزدم. خیلی چرا؟ موهام چطوره؟ با همین سشوار دایسونی که روحان برای کادو تولدم گرفت موهامو درست کردم. جلو موهامو خودم کوتاه کردم. زیاد خوب نیست. چطوره؟ ولی آبیاش به هم نمیاد، نمیدونم. میخواستم بهتون اینو نشون بدم. روغن مویی که میزنم روغن آرگانه و خیلی خوبه به نظرم. 4 تا پامپ میزنم اینجوری قشنگ میمالم کف دستم و کشم داخل موام. خیلی راجع به موهام ازم میپرسید که چی کار میکنم و اینا. حتما یه ویدیو میگیرم چون خیلی ازم پرسیدید. الان به نظرم خیلی خوبه. فقط خیلی چروکه. اتو هم نداریم. وقت نداره ما دستام هم به داستاب میزنم. رفتیم اونجا میبینمتون. الان ساعت تقریبا 12:30 و داریم میریم سمت این مدرسه در واقع دبیرستانه. خیلی دیر شده. خود کالجم داره اینجا دم در ویدیو میگیره، به خاطر همین دیگه. اینو بذارم اونجا. تو برو صحبت کن. چی باید بگی؟ من تیکで。今日来てくれてありがとうございました。ビデオで待ってます。فکر میکنم تقریبا یه 10 نفری باشیم که دارن میبرنمون و حالا برنامه میدونی چیه؟ میخوام تو قطار تمرین کنم چون تقریبا 1 ساعت طولانیه. ازشون سعی میکنم فیلم نگیرم بچهای دبیرستانی چون صورتشون نباید بیفته. حالا اگرم افتاد 1% باید براتون سانسور کنم چون دیگه دبیرستانی هن و چون به سن قانونی نرسیدن فکر کنم نمیشه گذاشت. دیگه داریم میریم ببینیم چه جوریه دیگه. تجربه جدیدیه. آره استرس هم داریم، هیچ هم تمرین نکردیم ولی خب دیگه باید اوکیش کنیم. ببینیم چی میشه. اونجا میبینمتون. تو قطار تو این ربع ساعت تمرین کردم، از بالا تا پایین خوندم نوشتم. نمیدونم چجوری قراره پیش بره. دیگه فقط برام آرزوی موفقیت کنید. رو هم کمجوری مشغول حرف زدم با این در واقع یه پسریه که تو در واقع همینجایی که ما داریم درس میخونیم داره کار میکنه ولی دانشجو بوده، قبلا دانشجوی همینجا بوده. روحم داره باش صحبت میکنه، تجربیاتش رو میپرسه و اینا. خیلی مشغول بود نتونست تمرین کنه. حالا نمیدونم میتونه تمرین کنه یا نه ولی دیگه من یه کوچولو تمرین کردم. حالا اینکه روحام قراره چجوری داره نمیدونم ولی 1 ساعت اول قراره که محیط رو بهمون نشون بدن. بعدش فکر میکنم دیگه میریم تو کلاس‌های مختلف، مثلا کلاس به کلاس، چون تعدادمون زیاده. تقریبا فکر کنم 10 نفری هستیم. هر کی میره توی یه کلاس و پرزنتیشن میده. فکر کنم تایمی که مثلا روحام داره توی یه کلاس پرزنتیشن میده من پیشش نباشم. البته نمیدونم دقیقاً هنوز که چجوریه، دقیقاً اینجوری هست یا نه، ولی خب حالا میریم ببینیم چی میشه دیگه. محلش که خیلی خوشگله. بچه ما رسیدیم. برامون چی نوشتن؟ ای بایا خیلی کیوت. برامون رو پست کارد برامون ویلکام درست کرد. برای خوبه. Welcome to Itabashi Uedoku. الان میخوان مدرسه‌شون رو بهمون نشون بدن. خیلی گرمه. تا حالا تو چیز نرفته بودم. خیلی چه قشنگه. مدرسه‌شون خیلی بزرگه. دلم برای دوران مدرسه تنگ شد. با وجودی که الان هر روز داریم میریم سر کلاس ولی فرق میکنه انگار. چه باحاله. خیلی. قشنگ انگار تو فیلم‌ها. آره. برامون از این چیزا درست کرد. میخوای تو بچسبونی بچسبون. این
کلاسی که آوردن کاریوگرافی اسمش که یه جوری کلاس خطشونه. تو کلاس موسیقیشونه میخوان به من نشون بدن. تمام آلات موسیقی رو دارن تمرین میکنن. ちょっと見てみますか。名前は日本語で何ですか？日本語で琴。琴。琴。سگوی بردنم تو اتاق تاتامی. بعد دخترها هستن، فقط 2 تا پسر هم هستن اگه اشتباه نکنم. دارن سازشون که اسمش کوتو هست و تمرین کردن. کلا زمین کفش تاتامیه، خیلی قشنگه. ここ撮りますかカメラ。 میخواد بهم یاد بده که چجوری انجام بدیم. نیهونگو وا کارو کارا. سکل. この3本指にく あ ださい。 あ、はい。 ズムに親指のところで自分の爪が見えるように。 あ そうです。はい。あ あ、 と اینجوری اینا رو میکنن دستم. ساکورا ساکورا. 知らないですけど そのまま当て حرفه شدم. 当たってるのをそのまま次2くらい上げて。で、タンタンタンタン。 بهم یاد دادن چجوری انجام بدم. الان بهم گفتش که دستم بذارم اینجا، بعد اینو بذارم اینجا. نه نه درسته. نه نه. 8からみんなありがとう。とても楽しかった。خیلی قشنگ بود بچه‌ها. این سازشونه خیلی بلنده تا اینجاست. چقدر خفن بود. خیلی خوب بود بهم یاد دادن چجوری بزنم. ولی پام درد گرفت این اتاق تاتامیه. به من یاد دادن که از بند 2 تا بند بنوازم و خیلی کیوت بود. این درشه، در این کلاس هست، با بقیه درها فرق میکنه. من میخوام ببرم پایین. اینا منو دیوونه کردن. همش دارن این ور اون ور بهم نشون میدن. میگم بیاین بریم اینجا بریم اونجا. فکر کنم من با آدمای درستی افتادم. خیلی بانمکن. 4 تا پسرن، یه دختر خیلی ساکته. این 4 تا پسر آتیشپاره. همش این میپرن این ور میپرن اون ور. سعی میکنن انگلیسی حرف بزنن ولی انگلیسیشون هم یکم شکسته است. خیلی کیوته. آوردم تو کتاب خونهشون. بچه چون دارن درس میخونن 2 نفر میتونم با حرف بزنم. بچه کتاب خونهشون خیلی باحاله. کلی کتاب دارن. بهشون گفتم وان پیس دوست دارم. وارد و خارج هر کلاس که میخوام بشن اول از همه عذرخواهی میکنن، بعدم هم عذرخواهی میکنن هم مثلا اجازه میگیرن و تشکر میکنن. خیلی با تربیتن. خودشون بین خودشون شوخی میکنن ولی با مثلا معلم و اینا قشنگ قیافشون جدی میشه. یا حتی بچهای کلاسای دیگه خیلی احترام میذارن کلاس به کلاس و هم دیگه، چیزی که من متوجه شدم.
بعد بهشون الان گفتم من وان پیس دوست دارم، آوردنم بهم کامیکای وان پیس و کتاباش و مانگا و اینا رو نشون دادن که خیلی قدیمی بود اینی که بهتون نشون دادم. بیرون چیزشون هم این شکلیه ها، از فضای مدرسه هم سمت چپ داره هم سمت راست. قشنگ اینه تو فیلم هاست، خیلی کیوته. میگن که مثل که اون قسمت این بر چیز بود موسیقی و اینا، این بر فقط برای درس خوندن کلاس درسات. اینجا لاکرای سال دومی هست، این هم کلاسشونه. چه سال قشنگی داره. مدرسهشون تقریبا قدیمیه ها، ولی قشنگ حس و حال مدرسه های ایران رو داره، با این تفاوت که پسر دختر قاطی هم. من ویوشون اینجوریه. اوه چه ویو قشنگی دارن. این مادکی مسکا. わからないですけど、I'm not sure. Let's go. Let's go see. It's broken. Broken. حالا موردنم یه جایی نمیدونم کجا. اینجا کفششون دارن در میارن. کجا داریم میریم؟ دوکانی مثلا. これあとJapanese is 体感。 تایکان. Yes. داریم میریم کلاس ورزششون میبینیم.バスケット。バスケット。こんにちは。کنچیوا. سالن بسکتبال و والیبالشونه. چه خفنه. اونجا هم چیزه. کوکا. چه باحاله آخه. اینم داره دختره با مربیش تکی تمرین میکنه، فکر کنم تو تیمی چیزیه. اینجا هم چیز تئاترشونه. الان دیگه یواش یواش دارم میرم توی فاز حسرت که چرا ما نداشتیم. جودو. جودو. یاتاشی جودو دایسکی. بودو. بودوエリア。حالا دارم میبرم این ورزش بودو. بردنم توی سالن جودو. اینه زمینش. تا رسیدیم تعظیم کرد به زمین و ملق زدن. تنیس کلاب. پینگ پونگ. پینگ پونگ بازی میکنن. چه قشنگه. اینجا چیز باله و این چیزاشونه. البته الان چراغا خاموشه، اینجا دارن خلبازی در میارن. اینم اتاق ترینینگشونه. همه چیز عملی نشون میده. This is Seijo's Japanese water. جاپانیز واتر. 冷たい美味しいですよ。デリシャー。آرت. بچه اینجا کلاس آرته.開いてないけどアートルーム。دارم تیک تاک میگه. JK. چه قشنگه. تنیس کورتشونه. چه خفنه. مربیشونه. فانی؟ میگه معلمی که عینک زده خیلی مهربون و فانیه، بامزه. نمیدونم روحام داره چیکار میکنه، امیدوارم به اونم خوش بگذره. کلاس محوطه جودوشونه. اصلا من واقعا نمیدونم چی بگم از این زمین بازی به این بزرگی. امکانات خیلی زیادی دارن. اینجا اتاق هنرشونه، یه جوری چیز فنی حرفه‌ای خودمون هم دارن. مثلا اینجا از این چوبا رو چیز میکنن، مثلا کات میکنن، میبرن. در کل خیلی باحاله که یه همچین شرایطی براشون فراهمه. تازه الان دوستمون داره میگه این یه جوری جزء دبیرستانه عادیشه. خب اینم از کلاساشونه. خیلی باحاله. بچه‌ها ببینید. خب اینم از استخرشونه.
بچه ها آوردن استخرشون رو بهمون نشون دادن. چه استخر باحالی روی پشت بوم کلاسشون. hot it's hot This is my school ground. wow Where's the rugby ground? Everyday rugby club. not today Not today. امروز راگبی ندارن. دو تا ساختمون A و B این فکر کنم که به هم وصل میشد. الان از وسطش داریم رد میشیم. الان اومدیم پایین ولی میخواد الان بنویسه. با اون چیزا که طبقه بالا صادق فکر کنم اسمش هست اگه اشتباه نکنم اسمش یادم نمیاد. میخواد اسم بنویسه. آوردن من امتحان کنم ولی من نمیدونم چی بنویسم. اسم خودم بنویسم. پروشیا گوده فوتا باسم فوتا باس بسط بنویسم یا اینجا هیروتا سان次はコーセさんاسم این کوسه هست حالا نمیدونم چی بنویسمش حدسونはکوسه کوسه کوسهじゃなくてコーセへは読め発音しないコーセさんمیترسم بنویسم بذار هیرم بنویسم اینجوری خوب نمیشه کوسهさんすごいじゃん。ちょっとそれどうなってますか？全員揃ったら一緒に。全員揃ったらね。待って待って待って。すごいじゃん。逆に教えてもらう。ケイさん。ありがとう。第5カレッジについてちょっとご紹介したいと思います。こんにちは。私の名前はロハンです。皆さん呼んでくれてありがとうございました。とても楽しかったです。またイブに会いましょう。دخترها اینا رو پوشیده بودن بعضیاشون اینو دامن بعد پسرها همین اینم برای فرم زمستونشونه نمیدونم اصلا معلوم نیست فکر کنم دارن الان پشت سرم میبینید No, you're from Iran as well. Well, like, so you guys are my neighbors then. Technically. دارن عکس میگیرن عکس دست جمعی ورود که بهمون خوش آمد گفتن خروجم میخوام خوش آمد بگن آریگاتو گوزایماشتا آریگاتو گوزایماس آریگاتو گوزایماس روحان مهم نیست انگلیسی نگفتی حواست نبود بیا بیرون دیگه ازش آریگاتو گوزایماشتا See you again. بهمون پول قطارم دادن. اینم از سکواد ما. بای بای. آخه هنوز بایستادن. تا لحظه آخر این چند تا پسره که به من مدرسه رو نشون دادن اومدن تا دم در که ازم میپرسیدن از بهت خوش گذشت مطمئنی ایمپرشنت چیه تا همین الان وایساده بودن فکر کن چقدر دور شدیم نمیرفتن که بدرقمون کردن معاشرت کن بچه روحا میخواد با بقیه معاشرت کنه نه با شما حواستون باشه پولتو انداختی دنشمانی پولتو انداخت پول قطارت انداخت برس خیلی باحال بود ولی خب بهمون گفتن اول از همه نمیتونید
فیلم بگیرید و یعنی گفتن اوکیه ولی نباید صورت هیچ کس بیفته. خب سخته دیگه اون موقع آدم آره، یه همش مقدار دستم معذب پایین. میشه. آره حالا بچه‌ای که داشتن به من نشون میدادن مدرسه رو خیلی بچه‌های باحالی بودن، برای همین خودشون این دوربین ازم میگرفتن، گفتن بده ازت فیلم بگیریم، یا مثلا یه جا باحال بود میگفتن فیلم بگیر، ولی خب صورتشون رو نمیتونستم بندازم چون هم برای من دردسر میشه هم برای بچه‌ها، ولی خودشون دوست داشتن تو ویدیو باشن. چقدر چیزای مختلف و باحالی داشتن. آره تو رو تک تک اتاقا بردن. منو تک تک پسرایی که من تو گروه هم یه پسره بود که 7 آمریکایی ژاپنی بود، انگلیسی انگلیسیش کامل. خوب بود؟ آره کامل صحبت میکرد دیگه، کلا توضیح داد، منو هی میبردیم ور اون ور. خیلی هم سخت زمین فوتبال داشتن. استخرشو دیدی؟ استخرشو ندیدم، من رفتیم زمین استخرشو فیلم تنیس، گرفتم. حالا راگبی، براش تنیس. بسته بود درش، گفتش که ها آره رو پشت بوم، گفت فعلا تایم تابستون نشده هنوز بازش نکردم ولی آب شده و گفت تازه اومدن تمیزش کردن و مثلا میخوان ازش استفاده پرش کنن. 600 نفر قشنگ بودن آره و همه چی داشت. تازه پسر آمریکایی میگفت خیلی خوب نیست این دبیرستانش، زیاد خوب نیست، خیلی توقعاتتو بالا نبر. گفتم چی؟ گفتم اینا برای من قفله. مدرسه قدیمی بودا ولی آره. همه چی داشت. فقط آخرش بهمون گفتن که بیا بالا انگلیسی صحبت کن. بعد من انقدر استرس گرفته بودم که بهم گفتن ژاپنی اولش، منم ژاپنی تمرین کردم. بعد که رفتم بالا طرف برگشت گفت انگلیسی، منم دیگه اصلا حواسم نبود، نشنیدم چی داره میگه. منم شروع کردم ژاپنی صحبت کردن. خانم او چی اسمش همین سنسمون که همراهمون اومده بود، اوتوشی سنسه برگشت گفتش که روحام آماده باش، تموم که شد بعد در واقع پایان رو تو ببندی به ژاپنی، مثلا باید اینو بگی. بعد روحام اینو تمرین کرد و بعد طرف حالا از خود مدیر مدرسه اومد تو میکروفون گفت که آره تشکر میکنیم از آقا روحام، مثلا از آقای پیروانی که میخواد بیاد الان این در واقع چیزو ببنده دیگه به انگلیسی تو میکروفون گفت. بعد روحام انقدر استرس داشت اصلا گوش نمیداد این چی داره میگه، فقط داشته با خودش هی تکرار میکرده ژاپنیشو. بعد رفت بالا میکروفون رو گرفت دستش، فیلمش هم براتون گذاشتم دیگه، به ژاپنی گفت و همجوری مونده بودم. میگم خب اشاره هم میکردم نگام نکردی. تا داشتی فیلم میگرفتی اصلا من خیلی هم دستم رفتم آوردم بالا بعد دیگه نگفتی انگلیسی. ولی خوب هیچ کس به روم هم نیاورد. نه دیگه نه، چون بچه هم میدونی خیلی انگلیسیشون خوب نبود. حالا بگی یا نگی زیاد فرقی به حالشون نمیکرد. خوب وای گفتی. من خوراک خرابکاریای اینجوری هم. یعنی نشد یه بار برم بالا اینا آدم قشنگ گفتی. مصاحبه. بعدش که اومدی پایین طرف برگشت گفت چقدر زبان ژاپنیت خوبه، چه قشنگ حرف زدی. واقعا آره برای نه این دختره. او که گفاره که هیچی، میگم حالا واقعا خوب حرف زدم. واقعا من خوب حرف اون زدی. نمیاد بگی که بد گفتی که. نه خیلی قشنگ گفتی به ژاپنی. هیچی دیگه. اصولا تا 2 ساعت دیگه براتون ولاگ بذارم و زندگی ما دقیقا همین جوریه. روزایی که فکر میکنید حالا مثلا من ولاگ نذاشتم دیر شده یا حالا هر چیزی، با خودتون فکر میکنید نگار رفته عشق و حال، نگار رفته داره نمیدونم برای خودش همینجوری میچرخه، ما رو یادش رفته، ولی خبر ندارید که هر روزی که من نمیتونم ولاگ بذارم یا دیر میشه دقیقا همین داستانا رو داریم یا یه جایی داستان داریم. یعنی شما ندیدی دست صبح چه بلایی سر مامون؟ وای پای روحامو بذار بهتون نشون بدم. روحام وایسا. نه بده تو ویدیو نشون دادنش. خب باشه بچه‌ها، روحام رعایت میکنه که حالتون پام یه جوری شده. حالا برای چی؟ ساق پاش. تو ویدیو دیدید دیگه، رفتیم همین معبده که چیز کنیم، من شلوارک پام بود. پشیاها یعنی یه نقطه رو نذاشته. اینقدر شده اینقدر دروش. من نمیدونم چه پشه‌ای بوده. از زانو تا کف پامو زدن. کف پام پشه منو یه دونه میزنه رندوم مثلا اینجای دستم. نه پر مثلا فکر کنید جای پوست خالی نیست، اینجوری که جوری زده که نگار فکر کرد مثلا یه مریضی پوستی گرفتم. من فکر کردم حساسیت بهم زدی چیزی شد. نه من قشنگ متوجه شدم افتادم. حالا هیچی این بود. بعد شروع کرد به خاروندن. صبح اومدیم بزنیم بیرون از خونه، یه وضعیت غذا گذاشتیم ناهار که مثلا بیاریم اینجا بخوریم. تو راه ناهارمون، بعد لپتاپم توی کیف، توی راه چیزا ریخت تو کیفا. چی دارم میگم؟ سس سالاده ریخت تو کیف. سس سالاده چیه؟ سس آب لیمو. حالا آب لیمو
خیس خیس کیفه. بعد حالا ما وایسادیم وسط قطار. اونم قطار به این شلوغی کیفو در آوردیم، من 2 تا لپتاپ رو سرم نگار نمیدونم 5 تا چیز دستم. وسایل ماچا حتی این همزن دستیش هم دارن. وسایل ماچا دوست دارید بهتون نشون بدم یه روز دیگه؟ الان خیلی خستمه به خدا. ما بریم خونه اگه هم دوست ویدیو دارید ادیت تو کامنت ها کنیم. بنویسید این نزدیک خونمونه، بیام بهتون یه روز نشون بال بدم. بود. بال بود. وای امتحانا هم داره نزدیک میشه. اینم احساس بره. کنم همش داریم قور میزنیم الان. آره دیگه برنامه اینه که الان بریم خونه، رو هم دستش در گرفت. هدیه‌ای که بهمون دادن و یکی این خدمت شما. واقعیتش ما فرصت نکردیم اینا رو همون روز باز کنیم، گفتیم الان بیایم بازشون کنیم آره. که فرصت پیش اومد، چون خودمونم واقعا کنجکاو بودیم ببینیم توشون چیه، چون دست که میزنم یه چیز سفتی داخلشه. حالا مثلا پارچه‌ای چیزی باشه، چون اینجا دقت کنید اینجا زده که به نظرم میاد یک چیزی شبیه به پارچه یا چیه؟ مثلا برای تابلو گرفتن چیزی آفرین. باشه. من فکر کنم یه دونه از اینا رو به بابام هدیه داده بودن قدیم از شرکت انیسی که رفته بود اینجا، بهش یه دونه از این تابلوها داده بودن. من زده بودم داخل اتاقم، آبی رنگ بود. حالا بعدا دقیقاً اگر شد همین عکسش یه زنی بود دقیقاً که همین زنه، ولی خال مثلا نه همین زنه نیست فکر کنم، اون خیلی خوشگل‌تر بود قیافش، خیلی این بزرگتر و البته به این یه پارچه ساده است. اون فکر کنم اصلا اون تابلو بود بافته فکر شده کنم. بود. آره. مثلا میتونیم بزنیم به در ورودی اتاق، مثلا وقتی میخوام رد شم اینجوری. ها اینجوری از این چیزاست که دیگه میتونی بذاری تو صندوقچت و تو همون به اصطلاحاً بچه‌ها مثلا نشون بدی. روحام حالا بعداً بهتون یه چیز خیلی قشنگ داره، یه صندوقچه یادگاری، اگه فرصت شد رفتیم ایران یه روز بهتون نشون من یه میدم. صندوقچه دارم تمام چیزایی که از سفرهای مختلف که رفتم، حالا اون زمانی که مسابقه میدادم خیلی جای مختلف رفتم، کشورهای مختلف، یادگاریای ریز از هر جا که رفتم و هر ایونت یا مسابقه یا هر مراسمی که بود یه دونه یادگاری جمع کردم آوردم. یه جعبه دارم تو خونه، یعنی الان دیگه ایرانه ولی نیاوردمشم چون وزن و اینا زیاده سنگین بود و اینا. ولی خب از تمام این یادگاری‌های این مدلی کلا جمع کردم تو صندوقچه. حالا اگر رفتیم ایران حتما نشونش میدم. این پاکت شبیه این پاکتایی که تو عروسی‌ها میدن پول میذارن توش. ولی خب پول نیست مثلا. نه چیه؟ اوه از این خیلی خفنه. چیز خطی و کالیگرافی و حالا با بذاریم این ترجمه، اگر بتونه ترجمه کنه ببینیم چی. برعکس گرفتیم دستم. اینوریه دیگه. این کانجی خوه، اینوریه. اینم از این. البته اتاقمون نمیاد، میدونی اگه یه مثلا خونمون خیلی بزرگتر بود یه کنجی میتونستیم اختصاص بدیم به دکوریشن و چیز اینجوری، فعلا تو موقعیتش نیست. هدیه بعدی این هدیه نیست، این هدیه نیست، این خودمون. آره. اگر به یاد داشته باشید نشون داد دیگه. این خود نگار نوشته، اینم اسم منو نوشتن، چون من اسمشون رو نوشتم بهشون دادم، اونا هم اسم منو به کانجی اسم منو پرسیدن، تلفظ کردم براشون، اومدن کانجیشو، حالا اون کانجی که مشابه حروف من داخلشه رو برام نوشتن و بهم دادن. و چقدر جالب چون اسم ما خارجی ها رو به کاتاکانا همیشه می‌نویسن، ولی خب این اسم روحامو به کانجی نوشتن و کانجی پرنده هم توش داره و اسمت که روحامه تو زبان فارسی هم اسم پرنده است. خیلی جالب بود، الان کانجیش دیدم متوجه شدم. دیگه اینم از اینم ولی برای من ننوشت کسی اسممو، من برای بقیه نوشتم اسمشو. خب من محبوب دلها بودم و دیگه برام. و اینم که دیدید دیگه داخل ویدیو بهمون دادن. دیدم چیه؟ چیه؟ باد بزن ورژن ژاپنیه، با چوب بمبو درست شده. اینجاش ببینید چقدر ظرافت داره. چه جالب، راست میگی، با چوب دقیقاً انگار درخت بمبوه. ببینید قشنگ حالت درخت مانند بودنشو. آره برای تابستونم خیلی به درد میخوره. به مدت زمان 1 هفته و نیم بیزی هست. هر روز 4-5 تا امتحان داریم. آره اینا رو بعد از چند روز، بعد از چند وقت داریم بازی می‌کنیم. اینا رو دیگه بعد یه هفته دیگه تقریبا. حالا یه هفته هم بعد یه هفته. اینم پول دنشامانی که توی ویدیو میگفتیم، همون پول قطارمونه که بهمون دادن، چون از طرف خود کالج رفته بودیم، هزینه رفت و آمد به خودشون بود. و اینکه حالا ببینیم چقدره. ببین 1 2 3 4 418 ین دقیق بچه‌ها.
ببینید یه ینی هم بهمون دادن ها. یعنی تا ینی. اینقدر اینا مثلا حساب کتاب کنن اینوری بهتر، اینقدر حساب کتاب کنن که یکی از یک ینیش هم حساب کردن بهمون دادن. حالا روندش می‌کردی ببینم داشت یه ین الان میشه 700 تا تک تومانی ها. ببین چجوریه. حالا من نتونستم زیاد اونجا صحبت کنم چون درگیر بودم و اینا، ولی واقعا به معنای واقعی شبیه حالا بچه‌ای که انیمه دیدن قشنگ انگار از تو انیمه اومده بود بیرون. حتی مثلا خیلی جزئیات واقعا همه چی شبیه انیمه‌های ژاپنی بود و خیلی کلا حال داد بهمون. خیلی مدرسه‌های خیلی بهتر هم هستن. این مدرسه یه مدرسه کاملا عادی و خیلی مثلا دیگه خیلی عادی بود. قدیمی هم بود. امکاناتی که داشتن خیلی زیاد بود و همه نوع کلاس، همه نوع تو از لحاظ ورزشی، هنری، همه چی داشتن. خیلی از چیزا بود، خیلی از اتاقا بود که ما نتونستیم بریم. یعنی مثلا من رفتم توی اتاقی وسایل آزمایشگاهیشون بود، هر نفر بهش یه دونه میکروسکوپ و یه مقدار حسرت هم باهاش بود، ولی خب دیگه ما اوایل خیلی بیشتر حسرت می‌خوردیم، الان دیگه برامون عادی شده. اگه از این ویدیو خوشتون اومده یادتون نره که حتما لایکش کنید و نظرتون رو برامون تو کامنت‌ها بنویسید. تا ویدیو بعدی می‌بینیمتون. ناتانه. بای بای.